اینجا همدانه، یعنی بهترین شهر دنیا. بپا او آرامگاه بوعلی، آرامگاه بابا طاهر، او بالا رو هم گنجام است. اینجا رو هم که وایسین بهش میگن مصلا. آوردم این بالا نشانه دادم که اینجا بهترین شهر دنیاست. چی؟ بهترین شهر دنیا اینجا؟ بله. یا حاجی شهر قشنگه ولی بهترین شهر دنیا نیست. بابا قشنگیش به کنار، من میگم شهر خوبیه به خاطر تمدنی که داره، به خاطر قدمتی که داره. من اصلا تعصب ندارم، اینجا بهترین شهر دنیاست. حاجی تو شهر ما رو دیدی؟ بادگیراشو دیدی میگی اینجا بهترین شهر دنیا. آخه تو داری یه جوجه میلیشه با یه عقاب مقایسه می‌کنی؟ این چی شهر میگی بنده خدا قلمه؟ تو کی خالق منطق نداری اصلا. جانت میسرم من حرف میزنم. نظر شما دیدید چه اتفاقی افتاد؟ ما تو این شهر جاهای دیدنی زیادی داریم، مشاهیر زیادی هم داریم. اصلا بهتر یه چرخی تو شهر بزنیم ها؟ اینجا آرامگاه بوعلیه، همدانیه، یعنی فعلا که تو همدانه. از سال 30 همین اواخر 1330 به مناسبت 1000 ساله شدن شیخ الرئیس با طرح مهندس سیحون مقبره جدیدشو به این شکلی که هست ساختن. راستشو بخواید بوعلی خیلی خوشحال شده بود و کلی برای مهندس سیحون دعا کرد که البته بعداً فهمیدیم این طرح پایان‌نامش تو فرانسه بوده و میخواسته فقط مدرکش آزاد کنه که ای بابا بگذاریم داستان میشه. بذارید یکم از خودش بگم. حکیم، دکتر بوده، فیلسوف هم بوده، شاعر و هنرمندم بوده، خیلی چیزای دیگه هم بوده که هیچکی نمیدونه، ولی من میدونم. مهم اینه که الان همه ما بوعلی رو دوست داریم، همونطور که بابا طاهر رو دوست داریم. این بابای شهرمونه، شعرهای خوبی داره. خیلی وقتا نمیفهمم چی میگه ولی حرفای خوبی میزنه. سرشیر عاشق بابا طاهره، چون چند تا شعر لوری داره و لفظ بابا هم ریشش لوریه. میگه بابا طاهر خرم آبادی بوده. تازه یه مقبره هم به اسم بابا تو قلعه فلک الافلاک هست. بهش میگم آخه با چند تا لفظ و شعر و یه مقبره که نمیشه بابامون ازمون بگیرید. اصلا بذارید یه سر بریم لرستان. ای بابا خیلی دوره. ما جاهای بهتر و نزدیکتر هم داریم، مثلا گنجنامه، ترین جای گردشگری همدان. حتما اسمشو شنیدید. از زمانای قدیم که میگم قدیم ها، مردم می اومدن اینجا برای گردش و تفریح. به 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 چه آبشاری. حتی داریوش و خشایارم اینجا رو برای حک کردن کتیبه هاشون انتخاب کردن. اینجا از جای مورد علاقه منه، باید تو فصله مختلف باشید و ببینید. اینجا بهترین جای دنیاست واسه عکس گرفتن، چون نه فرمانداری هست و نه هیچ مجلس دیگه‌ای که خودشون فکر میکنن خیلی مهمن. اما اگه میخواین با دوربینای دیجیتال عکس بگیرین حتما اونو بذارین رو اتو، چون دیاف اینجا دیاف. راستی ما برای چی اینجا بودیم؟ برای شهر؟ برای بوعلی؟ برای گنجنامه؟ نه، ما برای یه چیز دیگه اینجا بودیم. آها، حکمتانه. بذارید برگردیم عقب، بهتره یکم جدی‌تر باشیم. اینجا همدانه. مهم نیست بهترین شهر دنیاست یا نه، ولی شهر مهمیه به خاطر حکمتانه. خب رسیدیم به مکان مورد علاقه من، موزه حکمتانه. تو اینجا اجسام خیلی خیلی مهمی از هزاری اول قبل میلاد گرفته تا دوری اسلامی نگهداری میشن. مثلا این اشیا رو ببینید، اینا مال دوره هخامنشی هن. همونطوری که میدونید اینجا پایتخت تابستونی هخامنشیان هم بوده. البته به خاطر اینکه این اکتشافات توسط گروه‌های خارجی انجام شده، متاسفانه خیلی از اشیایی که اینجا پیدا شده به کشورهای پیشرفته خارجی برده شده. اما اینجا بهترین موزه دنیاست واسه من، به خاطر اینکه جای دنج و راحتیه. مثلا این بزو ببینید، جنسش مفرقه، تو هزاری اول قبل میلاد ساخته شده. یا این کاسه ها و این ظروف لعابی رو ببینید، واقعا زیباست.
با اینکه تقلید از هنر چینی که از جاده ابریشم وارد ایران میشد. اصلا میدونید چند سال ما با این چینی‌ها تو زمینه اقتصاد و قدرت بازاریابی مشکل داریم؟ ولش کنین، داستان میشه. راستی یادم رفت خودم رو معرفی کنم. این منم، یعنی من بودم. یکم گوشت تنم بیخته ولی هنوز سرپام. از دوری اشکانی دارم تو این شهر زندگی میکنم. یه آدم معمولی بودم، یه نونوا، یا شایدم یه پزشک، چه میدونم. شایدم صبح میرفتم شیر میدوشیدم و گوسفندا رو واسه چرا میبردم. واقعیتش اینه که بعد این همه مدت یادم نمیاد چی کاره بودم. بگذاریم. آدمایی که این اشیا رو میبینن فکر میکنن ما خیلی آدمای هنرمندی بودیم، ولی در اصل ما با این اشیا زندگی میکردیم و مجبور بودیم که بسازیمشون. تازه تو اون دوره تحریم هم بودیم. اصل 44 قانون اساسی هم نبود که همه بخش خصوصی سازی بشه. بذارید یکی از اشیاء مورد علاقه ما تو این موزه نشونتون بدم. گازهای مفرغی روی آثار دوره صفویه شما دقت میکنید این موضوع کاملا مشهوده. یعنی شما وقتی که اصفهان تشریف میبرید دیدید که آیات قرآن چقدر زیبا تمام، حتی کاشی‌ها، دیوارها، گچ‌کوبی‌ها، حتی روی ظروف چقدر قشنگ نوشته شده. این دقیقاً مال بعد از این جریان. ما حتی ظروف مسی داریم که دور خود این ظرف. ای بابا، همیشه همین حرفا. خوبه خودشون از زدن این حرفای تکراری خسته نمیشن. این سرشیره. سلام سرشیر. سلام با همونی که عاشق بابا طاهره. خودش اسم خودش گذاشته سرشیر، هم به خاطر اینکه شبیه سر شیره، هم به خاطر اینکه میگه پادشاه توش سرشیر میخورد. البته هنوز نتونسته منو قانع کنه، ولی خب من شاهدم که خیلی وقت توبه کرده. از اون موقع که میشناسمش لب به چیزی نزده. از آن روزی که ما را آفریدی به غیر از معصیت چیزی ندیدی. خداوندا به حق 8 چارک ز ما بگذر، شتر دیدی ندیدی. بله بله. به به. حدود 30 سال اینجا تأسیس شده. خیلی از این اشیا تموم این مدت تو این شیشه ها حبس شدن. هر 6 ماه یه بارم یه نفر میاد در این شیشه ها رو باز میکنه و به اشیا میرسه. یه مرد حدوداً 40 ساله. از شما چرا پنهون باشه؟ خوش برخورد و خوش تیپ هم هست. واسه من بیشتر از همه وقت میذاره. با لوازمی شبیه لوازم آرایش میاد و گرد و غبار از رو استخونام پاک میکنه و حتی لای این انگشتام هم تمیز میکنه. یه بارم که جمجمم داشت ترک میخورد با یه ظرافت خیلی خاصی بهش چسب زد. راستی یادم رفت بگم، من یه زن 35 سالم. درسته قیافم زیاد نشون نمیده. البته با گذر زمان یکم صدام کلوف شده، ولی هنوز احساسات زنونمو حفظ کردم. هر وقت که دلم میگیره و از همه دنیا سیرم میرم پیش بابا. اونجا خیلی آرومم میکنه. خیلی. به صحرا بنگرم صحرایی تبینم، به دریا بنگرم دریای تبینم،
به هر جا بنگرم کوه و در و دشت نشان از قامت رعنای تبینم نشان از قامت رعنای تبینم آی خداوندا به فریاد و دلم در مسته کسی بی کس تویی مانده بی کس همه گویند طاهر کس نداره این خدا یاره مویه چه حاجت کیسه این خدا یاره مویه چه حاجت کیسه. از وقتی پایگاه نوژه رو ساختن غروب که میشه میام میشینم اینجا و به محو شدن دنباله جتا لابلای ابرا نگاه میکنم. خیلی وقتا میرم تو خونه مردم و فیلم میبینم. البته شما حق ندارین بیاین وگرنه داستان میشه. دیدن شهر تو شب وقتی همه چراغا روشنن لذت خاص خودشو داره. یادم میاد یه روزی توی فیلم دیدم که یه فرشته تونسته بود آدم بشه. میگفت مهمترین لذت آدم بودن خوردن قهوه و کشیدن سیگاره. فکر کنم من تو دوره خیلی خوبی زندگی نمی‌کردم. اما آدمای دوره شما همه چیزشون مصنوعیه. از غذا خوردنشون گرفته تا سیگار کشیدنشون. تازه این اواخر اجزای صورت و بدنشون هم مصنوعیه که خیلی هم واسه محیط زیست خطرناکه. یکی نیست بگه قیافه الان منو داشتین خوب بود. الان دیگه آخر شبه. بهتره برگردم موزه. موزه شب و روزش خیلی فرق نداره. تنها فرقش آرامشه. میام کنار این شیشه وای میسم و به زندگی خودم فکر میکنم. چیز زیادی برای افتخار و تعریف وجود نداره و چیز زیادی هم یادم نمیاد. ولی وقتی اشیایی که مال دوره اشکانی هستن رو میبینم ته دلم خالی میشه. فکر کنید چیزی که شما با دیدن این اشیا اسمشو میذارید تمدن، منو یاد زندگی همراه با جنگ و سختی میندازه. پدران ما برای تشکیل همین حکومت ماد که الان نه شیعی ازش باقی مونده نه بنای تاریخی، نزدیک 100 سال با آشوریا جنگیدن و 100 سال بهشون حمله شد. شب تاریک و سرگستان و مست قده از دست من افتاد و نشکست. دوباره سرشیره. شب عادت داره که برامون شعر بخونه. صبح که شد یه جای دیدنی دیگر رو نشونتون میدم. نفتاده بشکست. عجب. خب اینجا همون جایی که راجبش صحبت میکردم. یکم جای این که عکس یادگاری بگیرید به این فکر کنید که یه سری آدم ها اینجا زندگی میکردن. این منطقه‌ای که دارید میبینید مساحتش 40 هکتار و تو دوره من یعنی اشکانی ساخته شده. خیلی هاش هنوز زیر خاکای این تپه مدفون شده. جالبه بدونید نقشه اینجا به شکل کاملا قرینه و متناسب با نیاز کشیده شده. اینجا یه جایی مثل سربازخونه بوده. چندین سال قبل از این یه نفر به اسم دیاکو پیدا شد و تونست تمام قبایل این منطقه رو متحد کنه. متحد که میگم متحدا، جوری که تونست جلوی آشوریا وایسه و اولین حکومت مستقل ایران رو تشکیل بده. من توی این هزار و اندی سالی که توی این شهر دارم زندگی میکنم شاهد آمدن و رفتن خیلی از پادشاه بودم. حکومتایی که هر کدوم روشای خاص خودشونو داشتن، ولی مردم همیشه همون آدمان. درسته که من گفتم آدمای زمان شما مصنوعی‌ان، ولی هنوزم میشه روی این شهر حساب کرد. تازه من شاهد به دنیا اومدن و بزرگ شدن و مردن خیلی از آدما بودم. یه سریا تو این صحنه بازیگرای خیلی خوبی نبودن. یه سری از آدما بازیگرای ترسناکی بودن. ولی من تو این مدت یاد گرفتم کاراکترهای منفی قصه ها تو این صحنه برعکس خیلی از صحنه‌های دیگه زود فراموش میشن.
فراموش که میگم فراموشا. امیدوارم شما جزء بازیگرایی باشید که هیچ وقت فراموش نمیشید. ولی خوش خیرت، خیلی از دستت کرخ شدم. یعنی تو تا حالا گیدان کماج زردرم نخوردی؟ نه نخوردم. پشی خوردی؟ قطا. بابا برای چی هرچی میانه او شهرتان است با هرچی میانه ای شهر ما است مقایسه میکنی تو؟ من مقایسه نکردم. اولا خو شهر شما عدد اینی که شهر ما مقایسه شه. دوم هرچی بگی بازم ما سر داریم. بله با مواد گیر داریم. خدا وکیلی خیلی ناسیونالیستی حرف میزنی. اصلا ناراحت شدم. خارج کی نزن ناسیونالیستی کی حرف بزد میگفتم من اینجا چیزی در عباس آباد داره گنج داره داره مفروض. بابا جان من اونجا سری دلیل و منطقی دو تا چهار تا کردم گفتم اینا هنوز درگیرن. راستی چی شد؟ بالاخره همدان بهترین شهر دنیا بود یا نه؟ من که تو این مدت که مدت کوتاهی هم نیست ازش راضیم و نظر من اینه که همدان بهترین شهر دنیا.